بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث دینی ایمانی در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته به اتفاق یکدیگر بحث جدیدی آغاز کردیم و اون هم شرح و توضیح یک روایت نبوی، روایتی صحیح است که از جانب سرورمان، سرور بشریت صلی الله علیه و آله و سلم ثابت شده است شروع کردیم. پیامبر ما علیه الصلاة و السلام در این روایت پیروان خودش در واقع هشدار می‌دهد و به اونها این امر مهم میرساند بر این که مواظب و مراقب اعمال خودتان باشید. در واقع هشداری است از جانب سرور بشریت علیه الصلاة و السلام و یک نوع راهنمایی و ارشادی است برای پیروانش علیه الصلاة و السلام، چرا که پیامبرمان علیه الصلاة و السلام پیامبر رحمت می باشد. پیامبرمان علیه الصلاة و السلام دوست دارد که همه بشریت رستگار شوند، همه بشریت فردای روز قیامت سرفراز و کامیاب باشند، همه بشریت از جهنم به دور باشند و وارد بهشت شوند. و این اراده است که الله عز و جل اون را در قرآن کریم ذکر فرمودند. یعنی اراده الله واحد عز و جل این است که همه بشریت ایمان بیاورند، چرا که برای این امر مهم کتاب‌هایی نازل فرموده، پیامبرانی برای راهنمایی و ارشاد مردم ارسال فرموده. حال این بشریت هستند، این انسان است که در واقع از راهنمایی و ارشادهای ربانی و نبوی پیروی کند و یا خیر. پس اراده الله واحد عز و جل که همان اراده شرعی می باشد. اراده شرعی این است که الله عز و جل دوست دارد که همه بندگانش ایمان بیاورند و رستگار شوند. اما اینجاست که آیا بشریت خودشان این را میخواهند و یا خیر؟ از این بابت پیامبر ما علیه الصلاة و السلام هم پیروان خودش را راهنمایی میکند. شما که الان ایمان آوردید به الله و رسولش، ایمان دارید به جهان آخرت، الان ایمانتان را ثابت کنید، عملی کنید. چرا که ایمان تنها این نیست که یک فردی بگوید من مؤمنم، من انسان مؤمنی می باشم. نه، چنین نیست. این به جای خود درست می باشد، اما این ادعای ایمان بایستی در واقع به همان گونه که بر زبان جاری می شود در قلب مستقر شود و این هم کافی نیست، به عمل نیاز دارد. مرحله مهم این است که اون چیزی که بر زبان جاری شده و اون چیزی که در قلب مستقر است و یک فرد مسلمان به اون ایمان دارد و در قلبش جا گرفته، اینها را عملاً انجام دهد. از این بابت که سرور بشریت علیه الصلاة و السلام در این روایت صحیح از پیروان خودش این را میخواهد که شما بایستی عملاً وارد صحنه ایمان شوید و نشان بدهید بر این که مؤمن هستید. به عنوان مثال توجه بفرمایید، یک شخصی بگوید که من مؤمنم و نماز هم قبول دارم به عنوان یک رکن اسلام، اما نماز نخواند. خب چه سودی دارد؟ پس اینجاست که این فرد مؤمن ضمن اعتقادش به یک رکنی از ارکان اسلام بایستی اون را عملا انجام دهد. پس ایمان صرف ادعا نیست. برگردیم به
این روایت که سرورمان علیه الصلاة و السلام میفرمایند اجتنبوا السبع الموبقات قالوا یا رسول الله و ما هن، از 7 گناه مهلک پرهیز کنید، دوری جویید. و این روایت در چند نشست گذشته در واقع آغاز شروع کردیم و کم کم در هر جلسه یکی از این در واقع مفاهیم مسائلی از این فرموده نبوی علیه الصلاة والسلام حضور شما میرسانم. پس اینجاست که فرمایش دادن زمانی که پیامبر فرمودن که مراقب اعمالتان باشید و از این 7 گناه مهلک دوری جویید، صحابه کرام شاگردان پیامبر فرمودند که یا رسول الله اینا کدامند؟ فرمایش دادند که الشرک بالله، شرک، بعد از اون والسحر، همان جادوگری، و سومی و قتل النفس التي حرم الله الا بالحق، و بعد اون و اکل الربا، و همچنین و اکل مال الیتیم والتولی یوم الزحف و قذف المحصنات المؤمنات الغافلات. پس این 7 گناه پیامبر ما علیه الصلاة والسلام یکی پس از دیگری نام بردن. خب در مورد شرک مسائلی در نشسته‌های گذشته به سمع حضور شما رسانده شد. در مورد سحر که همان جادوگری باشد و این پدیده مذموم و مشؤوم را در مورد اونها مسائلی چه عنوان شد، و در مورد قتل نفس باز هم مسائل عنوان شد و عنوان شد بر این که زمانی که یک فردی در واقع فرد دیگری را بکشد و یا اینکه خودش را بکشد مرتکب گناه کبیره شده است. و در این مورد مسائلی در نشست گذشته به سمع حضور شما رسانده شد. و بعد گناه چهارم و اکل الربا، توجه بفرمایید، و خوردن چه ربا، یعنی این که رباخواری در اسلام ممنوع می باشد. خب در نهایت نشست گذشته مباحثی در مورد ربا عنوان شد و اشاره داشتیم به یک سری از آیات کریمه قرآن کریم که الله واحد عز و جل در مورد این گناه کبیره آیاتی نازل فرمودند و همچنین پیامبرمان علیه الصلاة والسلام راهنمایی ها و ارشادهای لازمی فرمایش دادند. پس الله ذوالجلال در مورد این گناه کبیره میفرمایند که الذين يأكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. مثالی در واقع الله ذوالجلال در اینجا میفرمایند و شرح حال رباخواران بر این که فردای روز قیامت اینها تعادل خودشان را از دست میدهند. اینها در واقع طریقه رفتارشان، اخلاقشان همانند کسی که در واقع جن زده شده باشد، یعنی شیطان به اون رسیده باشد. پس توجه بفرمایید که این یکی از آیاتی که تحریم ربا و گناه کبیره ربا میرساند. و بعد از اون هم الله ذوالجلال در همین آیه میفرماید و احل الله البیع و حرم الربا، خرید و فروش برای بندگان خودش حلال و مباح و آزاد دونسته، اما رباخواری حرام کرده است. پس این است که یک فرد مؤمن نزدیک ربا نشود. و آیه بعد یمحق الله الربا و یربی الصدقات، یعنی چه؟ یعنی این که در واقع مال پاک، مال خیر، مال خوب و زیبا، مالی که در اون غش و غل و حرام نباشد، این روز به روز به برکتش افزوده می شود. ممکن است این مال هم کم باشد اما پر برکت است، پر خیر است. اون فرد مؤمن با این اندوخته مالی کمی که هم داشته باشد راضی می باشد و احساس شادابی و آرامش می کند. و چه بسا افرادی هم اندوخته مالی زیادی دارند اما احساس چه آرامش ندارند.
پس یمحق الله الربا و یربی الصدقات. پس اینجاست که ربا در نهایت نیست و نابود می شود و از بین می رود. و آیه داریم هم باز هم می فرمایند الله ذوالجلال یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و ذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین. پس الله ذوالجلال مؤمنان را مورد خطاب قرار می دهد و می فرماید که ربا ترک و رها کنید. و باز هم در آیه دیگری می‌فرماید یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفه. و در این مورد، در مورد این آیه کریمه در نشست‌های گذشته مباحثی داشتیم و این در واقع بدان معنا نیست که برای اینکه یک فرد مؤمن اینکه بنا به این آیه اینکه فقط چند برابر ربا نخورد. چرا که آیه میگه یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفه، یعنی اینکه ربا را چند برابر نخورید. الان ممکن است کسی برداشت کند از این آیه خب پس یک برابر ربا خوردن جایز می باشد. نه، چنین نیست. یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفه، یعنی اینکه ربا به طور کلی چه حرام می باشد. اما چرا فرمایش دادند الله ذوالجلال اضعافا مضاعفه، یعنی که چند برابر نخورید؟ این است که این آیه بیانگر حال وضع جامعه جاهلیت می باشد. در زمان جاهلیت ربا را چند برابر می خوردن، چند برابر می کردن. از این بابت الله ذوالجلال این عمل زشت اونها را زیر سوال می برد و چنین می فرمایند. مورد دوم اون چی که در این آیه هم مطرح است این است که توجه فرمایید که ربا و تحریم ربا همانند تحریم خمر به تدریج به مراحلی تحریم شده است. یعنی اینکه جامعه جاهلیت اون روز گرفتار ربا بودند. در بین اونها همان گونه که در واقع شرابخواری معروف است، نوشیدن خمر یک امر رایجی است. در اون زمان نوشیدن خمر همانند کسی که امروز در واقع یک نوشابه‌ای بنوشد. اما به تدریج الله واحد عز و جل آیاتی نازل فرمودند و خمر را تحریم کردند و در نهایت اینجاست که همه تسلیم این شدند. یکی از ممیزات زیبا و عالی شاگردان پیامبر علیه الصلاة و السلام زمانی که حکمی صادر میشد، حکمی نازل میشد، فرمایشی صادر میشد از پیامبر علیه الصلاة و السلام، دیگر صحابه کرام به طور کامل منتهی میشدند، دست بر می‌داشتند، نگه می‌داشتند. و اینجاست که به عنوان مثال در مورد نوشیدن خمر مرحله الله ذوالجلال فرمایش دادن که خب درست است که شما خمر استفاده میکنید و از این خمر تجارتی دارید و خرید و فروش دارید میکنید، درسته، و اثمهما اکبر من نفعهما. بعد الله عز و جل این نازل فرمود درست است که نفع مادی و سود مادی برای شما دارد. پس این یکی از مراحل تدریجیه که الله ذوالجلال از روی حکمت میخواهد بندگان خودش را قانع کند. سود و نفع زیادی دارد برای شما این خمر، اما گناهش بیشتر است. خب منتقل میشه به آیه بعد که در صورتی که شما وارد نماز میشوید خمر را ننوشید، چرا که نمیدانید که چه بگویید. لا تقربوا الصلاة و انتم سکارا. و همینطور توجه فرمایید و همینطور آیاتی نازل میشد در مورد تحریم خمر تا اینکه در نهایت خمر تحریم شد. الان وضعیت گناه ربا بدین شیوه و بدین شکل می باشد. به تدریج آیاتی نازل شد و همین آیه یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفه یکی از این مراحل می باشد. پس خوردن ربا، رو آوردن به ربا، معامله ربوی
هرچند که کم هم باشد پس جایز و نادرست می باشد. و اینجاست که ربا چه 10% آدم ربا در واقع سود ربا بخورد و یا اینکه 1%، حکم یکیست. حکم در واقع همان تحریم ربا می باشد. پس توجه بفرمایید که الله ذوالجلال در این چندین آیه در مورد ربا که در قرآن کریم نازل فرمودند، ربا را به تدریج بر بندگان خودش تحریم کردند که بندگان خودش را خود را پاک کنند، حلال و حرام را مخلوط نکنند، زندگی خودشان را به مخاطره نیندازند. چرا که تعامل با رباخواری حرام می باشد و زمانی که انسان وارد محرمات شود یعنی این که در واقع خودش را به گناهان چه آلوده کرده است. و اینجاست که الله ذوالجلال همین آیات کریمه قرآن کریم نازل فرمودند و در نهایت باز هم آیه تکان دهنده‌ای داریم، برای اینکه الله ذوالجلال می‌فرمایند که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله. توجه بفرمایید در چندین آیه ای کسانی که ایمان آورده اید تقوا پیشه کنید و ربا را ترک و رها کنید، و اگر ربا ترک و رها نکنید شما مثل این که وارد جنگ و ستیز شده اید با پروردگارتان. توجه فرمایید. پس این آیاتی بود که در مورد ربا بودند و ربا همانطوری که عرض شد در قرآن کریم و در سنت پاک نبوی چه تحریم شده است. آیات زیادی در مورد تحریم ربا در قرآن کریم داریم، روایت های صحیح زیادی در تحریم ربا در قرآن کریم داریم و اجماع اهل علم بر این هستند با استناد به قرآن کریم و استناد به سنت پاک نبوی ربا را در واقع حرام می‌دانند و یک اجماعی است بین اهل علم می باشد. پس توجه بفرمایید که مبحث ما مبحث رباست. اجازه بفرمایید همین مبحث ربا را در واقع به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.